میخوایم در مورد اوریج لاین ها صحبت کنیم بچه. یه خط میانگین که قابلیت های خیلی زیادی به شما میده و این محاسبات خط میانگین بر اساس چیزیه که خود نرم افزار براتون انجام میده. البته شما میتونید این رو با فرمول نویسی پیاده سازی بکنید و از اون استفاده کنید، ولی خب خود نرم افزار به راحتی این کار رو براتون انجام میده. خط میانگین به شما این قابلیت رو میده، یک، حالت عملکرد کلیتون رو نسبت به اون ترند زمانی ببینید که فروشاتون بالاتر از این خط قرار گرفته یا پایین تر از خط قرار گرفته. تو ویدیو قبلی در مورد کانستنت لاین ها صحبت کردیم. خط ثابتیه که میتونه جزء تارگت های فروشتون محسوب بشه. اما اینجا یه ذره داستان متفاوت. میانگین فروشتون رو مورد تارگت و هدف قرار میده و شما میتونید ببینید که از میانگین فروشتون یا میانگین سودتون بالاتر بودید یا پایینتر. دومین گزینه حالت مقایسه میده که ببینید چقدر از این خط انحراف داشتید، بیشتر بوده یا کمتر بوده. مقایسه ای هم که میتونه بهت بده نسبت به ماه‌های پیش یا همون ماه توی سالهای گذشته است که شما میتونید به راحتی این موضوع رو درک بکنید. درک عمیق تری بهتون میده توی مبحث مقایسه. بریم با همدیگه توی نرم افزار این موضوع رو چک کنیم و با همدیگه ببینیم. خب تو قدم اول ما میایم از اوردر دیت استفاده میکنیم. یاد گرفتیم میریم توی ماهای پیوسته به صورت تجمیعی به موضوع نگاه میکنیم و من میام از تب آنالیتیک اوریج لاین رو به صورتی بچه نگاه کنید 3 تا گزینه به شما میده. گزینه اول تیبل میشه کل صفحه. گزینه پن اون خطهایی که جدا شده بود الان ما با همدیگه پنش هم میبینیم و سل هم میشه هر کدوم از این ستون هایی که داریم. نگاه کنید ما اگر بیایم اینجا به صورت ماه گسسته این موضوع رو نگاه کنیم، بذارید اول بچه من برم توی سال بشکنیم بیایم پایین توی کوارتر، توی مانس کوارتر رو بندازیم بیرون. حالا نگاه کنید من اوریج لاین رو میکشم میندازم روی پن. هر کدوم از این پنها میانگینش متفاوته. درست شد؟ میانگینش متفاوته. حالا ما اینو به صورت بار چارت بکنیم شاید از نظر مقایسه ای حالت بهتری داشته باشه توی ماها و سالهای مختلف که شما روی هر ماهی که خواستید میتونید به راحتی کلیک کنید. میانگین رو به شما نمایش میده و میگه که چقدر از اون حالت مقایسه انحراف داشتید یا نه، یعنی اون حالت میانگینه چقدر انحراف داشتید یا نه. بهتون این قابلیت رو میده که در لحظه درک کنید چقدر انحراف نسبت به اون عدد میانگین دارید، یا بالاتره یا پایین تره. من چیکار میکنم؟ میام روی این خط کلیک میکنم و گزینه ریموو رو میزنم حذفش میکنم. بریم دوباره. پس پن دیدیم. خود تیبل رو نگاه کنید یه خط کلی میانگین میگیره به شما میده. الان میخوایم در مورد خود فرمتینگ این خط هم صحبت بکنیم. خیلی راحت و ساده شما دارید این موضوع رو میبینید که چجوری این اوریج میتونه بهت کمک کنه که بدونید بالاترید یا پایینتر از خط میانگین قرار گرفتید. سل هم هر کدوم از این ستون ها رو هم یک سل در نظر میگیره. بریم با هم دیگه سل هم ببینیم. نگاه کنید رو هر کدوم جداگونه انداخت که روی هر سل زیاد معنی پیدا نمیکنه این میانگین و بهتره که ازش استفاده نشه. خب به صورت کلی حالت تیبلی که ما قرار میدیم روی خط کلیک راست میکنیم گزینه ادیت رو میزنیم یک صفحه باز میشه. تو این صفحه داره میگه مجموع میانگین فروش من که به صورتی لیبلش ولیو رو میتونید قرار بدید که عدد رو بهتون بده. میتونید مثلا بیاد روی کاستوم قرارش بدید، هر چیزی که خواستید اینجا بنویسید. اینجا میتونید لاین کامل یه خط فقط خط رو در نظر بگیرید
یا نه بیایید یه بازه رو در نظر بگیرید یا کانفیدنس اینتروال رو در نظر بگیرید. اون بازه آپر باند و لور باند رو بهتون کامل میده که میتونید بالاش رو رنگی کنید، پایینش هم رنگی کنید. پر پن پرسل همون داستانی بود که ما کشیدیم انداختیم روی صفحه. باند چی؟ باند میاد مینیمم ماکسیموم رو میگیره. خب مینیمم ماکسیموم زیاد چیز جذابی برای ما تو مبحث تحلیل نیست. الان یه گزینه داریم به اسم دیستریبیوشن که کارش خیلی جالبه. دیستریبیوشن نوشته ولی 60% 80% میانگین، اما ما اینجا میایم تغییرش میدیم، میگیم 25,50,75. درسته؟ البته بچه ببخشید من کیبوردم فارسی بود، تغییرش بدیم 25 50 و 75. درست شد. یک بازه اینجوری ما خواهیم داشت. نگاه کنید بازه رو چجوری میچینه. 25 50 و 75. البته من 75 رو یه عدد بیشتر زدم، الان درست میشه. یعنی داره به ما میگه چقدر دیتا هامون توی بازه 25% به پایین، 25% تا 50%، 50 تا 75 و 75 به بالا قرار گرفته. باکس پلات هم که مشخصه. باکس پلات هم که قرار بدید به صورت کلی داره میزان اون پراکندگی داده هاتون رو اونجا نمایش میده که توی دهک چارک اوله، که توی چارک اوله، چارک دوم، سوم و یا بالاتر، که هر کدوم از اینها باز هم خودش مستلزم اینه که شما یک دیدی داشته باشید نسبت به اون پراکندگیه که میخواید اون پراکندگی داده نگاه کنید چقدر فروشاتون بالای این باز است. خب دیستریبیوشن گزینه جالبیه. از بخش فیلش میتونیم بیایم بهش بگیم که بالا و پایینش رو هم برای ما رنگی کن. از چه نوع رنگی میشه استفاده کرد؟ اینجا رنگ های مختلفی براتون قرار داده که میتونید استفاده بکنید. لاین هاش هم به صورت کلی خط مشکی باشه. بریم با هم دیگه ببینیم چقدر ساده. 25%، 50% و 70%. اینا تو خط اوریج و میدین بچه ها تنظیمات شبیه همدیگه است، فرقی نمیکنه. اوکی؟ فرقی نمیکنه و شما میتونید خیلی راحت این موارد رو ببینید، حالا چه تو اوریج باشه چه توی میدین. میدین میاد خط اون خط وسط رو براتون نگه میداره، چون ممکنه که اگر بازه بین داده هاتون بزرگ باشه گزینه اوریج زیاد گزینه فیکسی براتون نباشه، یعنی عددی که بهتون میده عدد درستی نباشه. برای همین باید برید سمت استفاده از میدین. اگر هیستوگرامی که روی نموداراتون دارید میگیرید میبینید که بازه و چولگی داره به یک سمتی، شما باید برید سمت استفاده از میدین و لا اوریج بهترین گزینه‌ایه که شما میتونید استفاده کنید. خب ما اینجا هم اوریج رو دیدیم هم میدین. میدین هم دقیقا همین آپشن ها رو داره، میتونید ازش استفاده کنید. ما دیگه روش صحبتی نمی کنیم. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.